هوری، وایسا ببین چی میگم. هوری، سلام عمو جان. شفی روشن شو لطفا. شما چطوری زنمو؟ من خوبم. ببینم خانوادت خوبن؟ همه خوبن. سلام رسوندن بهتون. سلامت باشن. تعارف نمی کنید بشینم؟ من حتی نمیخوام ریخت تو ببینم با اون کاری که کردی. برای همین بود نمیخواستم دخترمو به شما بدم. باید درس بهش میدادم عمو جان. قرار فردا عضوی از اون خونه بشه. با این کاری که کردی از تصمیمی که گرفتم پشیمونم. ولی من اصلا پشیمون نیستم. من هر کاری که کردم به عنوان پسر خانواده، به عنوان برادرش وظیفه خودم دونستم. شما هم اینجا نبودین عمو. اگر شما توی شهر بودین شاید اینطوری نمیشد. خودتون بگین چه کار میکردم. شما خودتون خوب میدونید عمو جان. ما برای آبرومون سرمون رو هم میدیم. این که دیگه بحث غیرت بود. هوری دختر خیلی با نزاکتیه قیصر. هیچ وقت نمیذاره لکه‌ای روی آبرو و غیرتت بیفته، چون باباشم از همون خونه‌ایه که تو توش بزرگ شدی. ولی زنمو اون تو محیط دیگه ای بزرگ شده. باید درسی بگیره که حدودشو بفهمه. اون میفهمه. برای همینم به جز جمال همه دوستاش دخترن. خب سوال همینجا زنمو. اگه همه دخترن پس جمال چی کار هست؟ برای اینکه جمال یه پسر معمولی نیست. اون یه پسر خیلی شریف و مؤدبه. اون فقط توی درسای هوری بهش کمک میکنه، هواشو داره. خب مگه چیه؟ حتی اگه شما هم درست بگین فقط به هوری اعتماد دارم. هیچ اعتمادی به نیت اون پسره ندارم. خب بگید عمو، با اون پسره چیکار کنم؟ اگه به شما بسپرم دوباره همین میشه. نه، تو لازم نکرده کاری کنی. خودم حسابش رسیدم به روش خودم. باشه. اگه روش شما رو درک کرده همون براش خوبه. وگرنه خودم حسابشو میرسم. به روش خودم. خداحافظ. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.